بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. ما همچنین در مورد آداب صدقه دادن صحبت میکنیم و 12 ادب از آداب صدقه دادن رو اشاره کردیم. 13مین ادب از آداب عبادت اینه که انسان اون چیزی که بخشش میکنه و اون صدقه‌ای که میده رو کوچک بشمارد. زیرا اگر شما اون رو بزرگ بشمارید و بزرگ بدونید و بزرگ ببینید، دیگه ممکنه باعث عجب و باعث تکبر و اینها بشه و عجب و تکبر از جمله مهلکات هست و باعث از بین رفتن اجر و پاداش اعمال میشه. و گفته شده که طاعت و عبادتی که انسان انجام میده، هر اون چی که انسان کوچکتر اون رو بشمارد و به اون افتخار نکنه یا باعث عجب و باعث تکبر اون نشه، این نزد خداوند عظیمتر و محبوبتر هست. پس ما باید اون اعمالی که انجام میدیم زیاد نپنداریم، بزرگ نپنداریم، کوچک بشماریم تا باعث عجب و باعث تکبر و باعث خودخواهی ما نشه. و گفته شده که معروف کامل نمیشه مگر به 3 چیز. اولا کوچک شمردن اون، دوم عجله کردن در انجام اون و سوم پوشاندن اون. لازم نیست که شما وقتی که کاری خیری انجام میدید هی پیش اون انجام بدید، هی بگید هی مثلا من این کار خیر رو کردم، من این کار رو کردم. شما مثلا میرید پیش کسی میگید آقا مستمندی هست، فقیری هست یا کار خیری هست، شما انجام میدید. میگه نه بابا، خودمون اینقدر کار داریم، اینقدر فقیر فقرا داریم که دیگه لازم نیست که شما بگید. من خودم مثلا 150 فقیر دارم یا 20 مثلا یتیم دارم، ماهانه بهشون میدم. این گونه نباشه. این گونه کارها و اینها باعث چی میشه؟ باعث عجب و باعث تکبر میشه، باعث میشه که انسان اون اجر و پاداش از دست بده. خب شما دارید مثلا 100 نفر یا 200 نفر یا من 300 نفر، هر چقدر دارید خیر و خیرات میکنید یا ایتام دارید یا اینو نگید، لازم نیست. این بین تو و بین خداست. من وقتی میام از تو درخواستی میکنم برای کمک کردن به یک فقیر یا مستمند، اگر داری که مقداری میده، اگر نداری دیگه لازم نیست که تمام اون پرونده اعمال خودت رو بندازی و بیرون بیاری و بگی من این کار میکنم، این کار میکنم، این کار میکنم، نفهم مسجد درست میکنم، نم چی کار کردم. اینا رو دیگه نگید. این باعث میشه که اون عملی که شما انجام دادید باعث ممکنه عجب و تکبر بشه و اجر و پاداش اون عمل از دست بره. و 14مین امر اینه که ما گفتیم، شاید قبلا هم اشاره کردیم، صدقه دادن را با منت و اذیت و آزار اجرش و پاداشش از بین نبره. خداوند میگه یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. منت گذاشتن اینه که شما بگید و هی صحبت بکنید در موردشون، یا اینکه فقیر رو به حساب هی ذلیلش بکنی، خارش بکنی و هی بهش بگی که ها من بودم که این کار کردم، من بودم که این کار برات کردم، هی اون رو توبیخ بکنی، هی تو سرش بزنی، سرکوفتش بزنی. اینها درست نیست. و اصل منت هم اینه که انسان فکر بکنه که یعنی من به این فقیر احسان کردم و صاحب نعمت هستم بر او. نه، در حالی که حق اینه که
انسان ثروتمند، انسانی که متصدق هست، باید ببیند که فقیر داره به او احسان میکنه، به خاطری که اون صدقه‌ای که داره ازش قبول کرده و او رو پاکیزه کرده از اون بخل و از اون شح و او رو نجات داده از آتش جهنم. زیرا اگر اون فقیر نبود و قبول نمی کرد در ذمتش می موند. 15مین ادب از آداب عبادت صدقه، مراعات مصلحت اظهار کردن صدقه یا پنهان کردن صدقه. خداوند در مورد صدقه دادن و کیفیت آن می‌فرماید که ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خير لكم و یکفر عنكم من سیئاتكم والله بما تعملون خبیر. پس اینجا انسان متصدق باید نگاه بکنه به مصلحت و مفاسد یا مصالح و مفاسد که بر اظهار کردن یا اخفا کردن صدقه مترتب میشه. آیا اینجا اظهار کردن صدقه اولاتر، بهتره، مصلحت یا اخفا کردنش یا پنهان کردنش؟ کدوم بهتره؟ پس ما باید نگاه بکنیم به مصالح عامه. اگر اصرار کردن و اخفا کردن و پنهان کردن در صدقه افضلتره و بهتره برای کسی که بر نفس خودش میترسد از ریا و اینها، اگر بگه و اظهار بکنه در ملأ عام و پیش همه بگه، ممکنه باعث عجب و تکبر و ریا و اینها بشه. این بهتر اینه که و این تخفوها و تؤتوها الفقراء و این تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم. این بهتره که انسان پنهانش بکنه و نگه. ولی اگر میدونه که بهتره که اظهار بکنه و این اظهار کردن باعث میشه که دیگران هم تشویق بشن به صدقه دادن و خیرات کردن اینها، خب اظهار میکنه، میگه و اشکالی در آن نیست. از دیگر آداب عبادت صدقه اینه که اگر انسان صدقه مشخصی داد، اینجا دیگه درست نیست که رجوع بکند و جایز نیست که بر بگردد از اون چیزی که صدقه داده و پس بگیرد اون چیزی که داده. وقتی که مثلا من چیزی رو به کسی عطا کردم، صدقه دادم و بهش دادم، او دریافت کرد، دیگه حق رجوع نیست. نه که فردا من برم آقا بیا اون پولی که بهت دادم برش کردم بهم بده، یا اون مثلا زمینی که بهت دادم برش کردم، یا اون خونه که بهت دادم برش کردم، خودم میخوامش. صدقه دادی، تو به اون دادی، اون دریافت کرده، الان اون صاحب مال است، اون صاحب ملک است. اینجا دیگه درست نیست که شما برگردید از حرف خودتون، از صدقه خودتون برگردید و اونو پس بگیرید. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند مثل الذی یتصدق ثم یرجع فی صدقته کمثل الکلب یقیء ثم یعود فی قیئه فیأکله. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند مثال کسی که صدقه میدهد سپس برمیگردد در صدقه خودش و پشیمان میشه و صدقهش رو پس میگیرد، مانند سگی است که قی میکنه، استفراغ میکنه و سپس برمیگردد و استفراغ خودش و قی خودش رو میخورد. نگاه کنید، یعنی اینقدر چقدر این عمل بد و اشمئزاز هست، مشمئز هست و ناخوشایند هست برای انسان. شما نگاه کنید کسی مثلا سگی برمیگردونه، قی میکنه و سپس میشینه قی خودش رو میخوره، شما چقدر ازش بدت میاد، از این عمل بدت میاد. انسانی که صدقه میده و در صدقه دادنش برمیگردد همانه چنین سگی است که قی میکنه و برمیگرده و قی خودش رو میخوره.
این یعنی اینقدر این عمل ناپسند و زشته که همانند کار این سگ هست. پس انسان مؤمن، انسان مسلمان وقتی که صدقه میدهد دیگه این کار نمیکنه، بر نمیگرد در صدقش. و این حدیث دلالت بر اینه که چقدر این عمل تنفر انگیز هست، چقدر این عمل زشت و ناپسند است که انسان صدقه بده و در صدقش بر بگرده. پس انسان مؤمن واجب بر انسان مسلمان اینه که وقتی که صدقه داد، این صدقه با رضایت خاطر بده، با طیب نفس بده. سپس در صدقش هر چقدر هم اسبابی داشته باشه بر نگردد و هرگز این عمل تکرار نکنه و هرگز از صدقه خودش بر نگرده که بخواد دوباره این کار بکنه، چون چقدر زشت و ناپسند است و چقدر هم در روحیه اون طرف تأثیر میذاره. اون شخص فقیری که شما بهش دادید و باعث خوشحالی او شده و شما بیایید و این کار رو بکنید. داستانی است که واقعا انسان وقتی که رضای خدا رو مد نظر داشته باشه، میگه شخصی گوسفندی خرید، یعنی داستان واقعیه، شخصی گوسفندی خرید و یه خانواده فقیر بودن، یعنی یتیم داشت و بیشتر مردم بهشون کمک میکردن یا همین شخص هم کمک میکرد. اینا میگه گوسفند خرید این شخص و گوسفند از دستش فرار کرد و رفت تو خونه این زن که شوهرش فوت کرده بود و ایتام داشت. این شخص هم به دنبال اون گوسفندش بود و دم در اون خونه که رسید، اون خانم و اون زن که شوهرش از دست داده اومد بیرون و گفت که ابو محمد خداوند صدقت رو قبول بکنه، ممنون، یعنی از اینکه این گوسفند رو صدقه دادید به ما. خب اون ظاهرا فکر این میکرد که خب چون افراد کمک بهش میکردن اینم کمک کرده. اون شخص هم دیگه خجالت زده گفت که انشالله خداوند قبول بکنه و ببخشید از تقصیر ما، از اینکه کوتاهی کردیم و بیشتر از این وارسی به شما نکردیم. میگه اومد و فرداش رفت برای خریدن گوسفند دیگر. میگه وقتی رفت گوسفند خوبی صاحب اون گوسفند بهش داد و وقتی که میخواد حساب بکنه گفت که نه، این گوسفند مجانی برای چه؟ گفت برای چی؟ گفت که به خاطری که امسال الحمدلله از فضل خداوند بارندگی زیاد شده بود و گوسفندان هم زاد و ولد زیاد کردن و من نیت کرده بودم که اولین مشتری که میاد و از من گوسفند میخره این گوسفند رو در راه خداوند بهش هدیه بدم. نگاه کنید نیت انسان چقدر مهمه. اگر خب این شخص درسته که دنبال بود، ولی در اصل وقتی که اون گفت که ممنون از اینکه این صدقه که دادید، خب اون دیگه در دلش این نیت خالصانه رو کرده بود که به خاطر رضای خدا برای او باشه و خداوندم چگونه به این شخص این پاداش رو داد. پس حدیث ما داریم من ترک شیئا لله عوضه الله خیرا منه. کسی که به خاطر رضای خدا چیزی رو ترک بکنه، خداوند چیزی بهتری رو نصیبش میکنه. پس ما هرگز اینا باید مد نظر داشته باشیم. ما داریم با خداوند خالق این جهان داریم معامله میکنیم. خدایی که این همه رزق و روزی، این همه نعمت به ما داده، ما داریم با این خدای خود داریم معامله میکنیم. چرا این همه بخل و چرا این همه کینه و کدورت داشته باشیم؟ چرا عناد بورزیم؟ چرا واقعا شکرگزار این نعمتهایی که خداوند به ما داده نباشیم؟ پس انسان مؤمن، انسان مسلمان باید اینها رو مد نظر قرار بده و بدونه که واقعا ما داریم با خداوند تعامل میکنیم، نه با بنده خدا. و هر کسی که هر چیزی که انسان به خاطر رضای خدا میده، خداوند چندین برابر به او خواهد داد.
مثال انفاق کردن و صدقه دادن و قرض الحسنه دادن، اینها چقدر آیات احادیث ما داریم در موردش که یعنی زیاد هست. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة والله یضاعف لمن یشاء والله واسع علیم. مثال از این که وقتی که انسانی صدقه میده و در راه خدا میده، به خاطر رضای خدا میده، مانند اینه که انسان مانند یک حبه و یک دانه است که انسان در زمین میکارد. این دانه سبز میشه و دارای 7 خوشه میشه. هر خوشه ای 100 تا دونه میکنه، میشه 700 تا دونه. یک دونه تبدیل میشه به 700 دونه. والله یضاعف لمن یشاء. خداوند اگر بخواد بیشتر هم میکنه این اجر و پاداشش رو. یعنی شما 1 درهم بدید در برابر 700 برابر خداوند به شما خواهد داد و شاید هم بیشتر. بستگی به نیت انسان، به خلوص نیتش هست. هر چقدر که نیت خالصانه تر باشه اجر و پاداش بیشتر هست. در جای دیگر خدا من یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا. چه کسی به خداوند قرض الحسنه میده که خداوند بهش بیشتر بده؟ فیضاعفه له اضعافا کثیرا، براش زیاد بکنه، زیاد، خیلی زیاد. فیضاعفه له اضعافا کثیرا، براش زیاد بکنه، زیاد، خیلی زیاد براش بکنه. پس انسان مؤمن، انسان مسلمان سعی بکنه که مد نظرش خداوند باشه، نیتش برای خداوند باشه، خالصانه باشه، تا اینکه این اجر و پاداش ها براش نوشته بشه. شما وقتی که به یک خانواده یتیم وارسی میکنید، رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید انا و کافل الیتیم کهاتین فی الجنه. چقدر اجر زیاده. میگه من و کافل یتیم، کسی که کفالت یتیم میکنه، در بهشت این گونه هستیم. این اینطوری کرد سبابه و پس این گونه، یعنی در بهشت این گونه هستن. کسی که کافل یتیمه با پیامبر این گونه است، یعنی در جوار رسول خدا صلی الله علیه و آله هست. این همه اجر و پاداش ما چرا از دست بدیم؟ انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از جمله صدقه دهندگان باشیم و از جمله مخلصین باشیم. انشالله که همین گونه باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همیشه شما ایزان رو به خداوند بزرگ بسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.